سلام، مینا اصلانی هستم، انیماتور استاپ موشن و سازنده پاپت، دکور و وسایل صحنه. میخوام بهتون یاد بدم چطور یه انیماتور استاپ موشن بشید و این کار رو با هم از پایه و با انجام تمرین‌های کوچیک انیمیت شروع میکنیم. میخواید انیماتور استاپ موشن بشید ولی نمیدونید باید از کجا شروع کنید؟ میخوام بهتون نشون بدم چطور همین الان شروع به انیمیت کنید. اونم با آبجکت ها و متریال هایی که احتمالاً توی خونتون پیدا میشه. انیمیشن استاپ موشن تعدادی عکس پشت سر همه که پشت هم قرار داده میشن و به صورت یک نما نشون داده میشن تا ایجاد توهم حرکت کنن. و به این صورته که مثلا من یه آبجکتی دارم، اون جایی که میخوام قرارش میدم، ازش عکس میگیرم، حرکتش میدم، ازش عکس میگیرم، دوباره حرکتش میدم، ازش عکس میگیرم و الی آخر. و وقتی این عکسایی که گرفتم پشت سر هم گذاشته میشه و بعد پخش میشه، مثل این میمونه که آبجکت من زنده است و خودش داره حرکت میکنه. حالا برای شروع به چه چیزهایی احتیاج داریم؟ یک منبع نور ثابت، مثل این چراغ مطالعه که نور SMD داره، یا میتونید ویدئوی مربوط به ساخت سافت باکس ساده رو از توی کانال ببینید. برای اینکه عکس‌ها در طی یک زمانی گرفته میشن، بنابراین نباید اجازه بدیم نور طبیعی از داخل پنجره به صفحه ما بتابه، چرا که باعث میشه نور در تصویر مدام تغییر کنه و به اصطلاح پرش نور یا فلیکر داشته باشیم. پس برای نوردهی حتما باید از یک نور ثابت استفاده کنیم و بعد از اون یک میز برای انیمیت و یک آبجکت برای انیمیت کردن. و شما هر آبجکتی رو میتونید انیمیت کنید. اگه دفعه اوله که میخواید انیمیت کنید، بهتر آبجکتی رو انتخاب کنید که ساده باشه و اجزای مختلف نداشته باشه. من میخوام این در قندون رو انیمیت کنم. و بعد از اون هم به یک دوربین برای عکس گرفتن احتیاج داریم. دوربینی که هممون داریم یک گوشیه که برای درس امروز ازش استفاده میکنیم. حالا وقت اینه که صحنمون رو بچینیم. اولین چیزی که در موردش باید تصمیم بگیریم اینه که آبجکتمون رو کجا باید قرار بدیم. من آبجکتم رو مثلا میخوام اینجا قرار بدم و بعد باید تصمیم بگیریم که دوربینمون رو کجا قرار بدیم. دوربینمون رو باید جایی قرار بدیم که آبجکتمون رو از داخل دوربین بتونیم ببینیم، یعنی دوربین باید رو به آبجکتمون باشه و بعد باید دوربین رو توسط یه سپایه مثل این و نگهدارنده‌ای که بهش وصله توی یه جایی ثابت نگه داریم، یعنی دوربین رو بذاریم روی این نگهدارنده، رو به آبجکت باشه و ثابت باشه. در طول انیمیت دوربینمون حتما باید ثابت باشه. نباید دوربینمون رو روی دستمون بگیریم و عکس بگیریم، چون دستمون لرزش داره و این باعث میشه که کار ما در آخر دچار لرزش بشه، یعنی هی تکون بخوره. در آخر هم باید منبع نوریمون رو، اینکه کجا میخوایم قرارش بدیم رو مشخص کنیم و نورمون باید طوری قرار داده بشه که رو به آبجکتمون باشه، یعنی آبجکتمون رو روشن کنه و به اون بتابه. ممکن هم هست که بخوایم از چند تا منبع نوری استفاده کنیم تا نور بهتری داشته باشیم. قبل از اینکه شروع به انیمیت کنیم باید تصمیم بگیریم که حرکت شیءمون چطور قراره باشه، یعنی آبجکتمون رو چطور قراره حرکت بدیم. نکته بامزه در مورد انیمیشن اینه که شیء ما طوری میتونه حرکت کنه که شبیه هر حرکتی توی دنیا باشه. مثلا تصور کنید که من دستم رو میخوام شبیه حرکت حیوانات حرکتش بدم. اگر اینجوری کنم شبیه حرکت مار میشه، یا میتونم با دستم یه حرکتی شبیه حرکت قورباغه در بیارم، یا حتی میتونم حرکت بال پروانه یا بال پرنده رو شبیه سازی کنم. درسته که این دست من بود که حرکت رو انجام میداد، ولی این حرکته که شخصیت رو میسازه و این یه نکته خیلی مهم توی انیمیته. من میخوام این شیئی که دارم رو شبیه یه حرکت ماشین شبیه سازی کنم، یه ماشین مسابقه‌ای که اول موتورش روشن میشه و بعد توی طول میز حرکت میکنه، سرعت میگیره و بعد برمیگرده سر جای اولش. خوشبختانه یه نرم افزاری وجود داره که ما با گوشیمون به راحتی میتونیم عکس بگیریم و انیمیتمون رو ببینیم.
اسم این نرم افزار استاپ موشن استودیو هستش. روی هر موبایلی به راحتی نصب میشه و رایگانه. اما اگر بخواید از پروش استفاده کنید باید یه چند دلار هزینه کنید که ما توی ایران میتونیم از طریق گیفت کارت پروش رو فعال کنیم. اما قبل از شروع انیمیت یه سری تنظیمات داره که باید اول اونها رو انجام بدیم. اول از همه فریم بر ثانیه است که ما بهتره فریم بر ثانیه‌مون رو روی 12 فریم یا 15 فریم بر ثانیه بذاریم. این یعنی من باید 12 فریم عکس بگیرم تا 1 ثانیه انیمیشن داشته باشم. و بعد از اون یک سری تنظیمات داره که من از حالت اوتو باید بذارم روی حالت اوتو لاکت. این یعنی اون تنظیماتی رو که انجام میدم قفل میشه و موقع عکس گرفتن تنظیمات من تغییر نمیکنه. چون اگر این کارو نکنم وقتی عکس بگیرم تنظیماتم عوض میشه و کار من، انیمیت من در آخر دچار فلیکر میشه. و توی این میزان نوردهی و زوم کارم رو مشخص میکنم که اینکه چقدر زوم بشه یا نشه و میزان نوردهی رو هم مشخص میکنم و میذارم روی اون عدد بمونه و این عددها رو دستی تنظیم میکنم. بعد از اینکه این تنظیمات رو انجام دادیم میریم سراغ انیمیت کردن. فریم اولم رو سر جایی که میخوام و توی اون حالتی که میخوام قرار میدم و برای انیمیت آمادش میکنم و بعد باید ازش عکس بگیرم توسط این دکمه قرمزی که روی صفحه اسکرین من وجود داره. نرم افزار استاپ موشن استودیو یه دکمه برای پلی کردن داره که وقتی اونو بزنید میتونید انیمیتتون رو ببینید که آیا درسته یا نه و اگر تا اینجا درست پیش رفته بود عکس بعدی رو میگیرید. و موقع عکس گرفتن باید حواسم باشه که دوربینم رو نباید حرکت بدم. به هیچ عنوان دوربین، سپایه و میز من توی رفت و آمدم نباید حرکت بکنه. همه چیز توی استاپ موشن باید ثابت باشن. حالا ریتم انیمیت به چه صورته؟ به این صورته که من میام کنار میز، آبجکتم رو حرکت میدم، میام پشت دوربین، عکسم رو میگیرم، دوباره میام کنار میز، آبجکت رو حرکت میدم، میام پشت دوربین، عکسم رو میگیرم و الی آخر. فهمیدن مفهوم فریم ریت موقعی که داریم انیمیت میکنیم خیلی مهمه. مثلا من میخوام آبجکتم قبل از اینکه حرکت کنه 1 ثانیه ثابت بمونه. برای همین باید یا ازش 12 فریم عکس بگیرم یا باید بیام توی نرم افزار موقعی که یه عکس ازش گرفتم همون عکس اول رو توی اینجا 12 فریم براش پاز بزنم و اون موقع اندازه 1 ثانیه برام ثابت بمونه. خیلی مهمه ما هر حرکتی رو که میخوایم انجام بدیم به این فکر کنیم که اون حرکت به چقدر زمان احتیاج داره. مثلا اگر قراره آبجکت من از اینجا حرکت کنه بیاد اینجا، برای این حرکتش به چقدر زمان احتیاج دارم. اگر توی نیم ثانیه این حرکت اتفاق میفته پس من باید 6 تا فریم ازش عکس بگیرم. اگر توی 1 ثانیه اتفاق میفته باید 12 فریم ازش عکس بگیرم. و همینطور خیلی مهمه که کل حرکتتون رو توی ذهنتون تجسم کنید و بعد اون رو انیمیت کنید. مثلا به این فکر کنید که کل حرکت من قراره چطور اتفاق بیفته. اگر قراره که آبجکت من خیلی آروم این مسیر رو طی کنه و مثلا برسه به یه نقطه‌ای و برای این طی کردن مسیر به 10 ثانیه زمان احتیاج دارم، پس باید 120 فریم ازش عکس بگیرم. پس این خیلی مهمه که قبل از شروع حرکت رو توی ذهنتون مرور کنید و بعد اون رو انجام بدید. خب همه چیز آماده است؟ میریم که انیمیت رو شروع کنیم. انیمیت من همین الان تموم شد. بیایید با هم یه نگاهی بهش بندازیم. وقتی انیمیت رو فریم بای فریم نگاه کنیم میتونیم فاصله های بزرگتر و فریم های کمتر رو ببینیم که باعث میشن حرکت تندتری داشته باشیم و همینطور فاصله های کوچیک رو ببینیم با تعداد فریم بیشتر که باعث حرکت آرومتری میشن. این همون فاصله گذاری و زمان بندیه.
وقتی میخوایم انیمیت استاپ موشن انجام بدیم بهتره روی 2 تا چیز تمرکز کنیم. اول وضوح. حرکت من واضحه. آبجکت هم ثابته. موتورش روشن میشه. شروع به حرکت میکنه. حرکتش از کند به تند تبدیل میشه. طول میز رو طی میکنه. میرسه به این بالا حرکتش کند میشه. دوباره حرکتش تند میشه. طول میز رو طی میکنه. دوباره کند میشه و میایسته. همه این حرکت ها با هم اتفاق نمیافتن. هر کدوم در جای خودشون و سوا سوا اتفاق میافتن. به حرکتتون فکر کنید و داستانش رو در بیارید. اینکه چطور قراره حرکت کنه و از کجا قراره به کجا برسه. کجاش تند باشه و کجاش کند باشه. دومین چیزی که بهش فکر کردم ریتم حرکت بود. من حرکت آروم و حرکت سریع داشتم و بین این دوتا در رفت و آمد بودم. اول یه حرکت آروم، حرکت سریع، آروم، سریع و دوباره حرکت آروم. این رفت و آمد در حرکت سریع و آروم باعث میشه که شما انیمیت جذابتر و پویاتری داشته باشید. اکثر کسایی که انیمیت استاپ موشن رو شروع میکنن یه حرکت سریع و بی هدف به آبجکتشون میدن که همه چیز رو خیلی آشفته میکنه. این دوتا نکته رو در نظر بگیرید که حرکتتون وضوح و ریتم داشته باشه. اینکه یه جاهایی حرکتتون آهسته بشه، یه جاهایی سرعت بیشتری داشته باشه و بین این دوتا در رفت و آمد باشید تا بتونید یه انیمیت جذاب و پویا داشته باشید. ما به همین راحتی یه انیمیت انجام دادیم. شما میتونید همین الان با هر شیء و متریالی که توی خونه دارید انیمیتتون رو انجام بدید. اگر هم علاقه‌مند شدید میتونید توی کانال من سابسکرایب کنید و دنبالش کنید، چون قراره در مورد انیمیت بیشتر ویدیو بسازیم و با جزئیات بیشتری بهش بپردازیم. میخوایم روی قوانین انیمیت تک تک تمرکز کنیم و اونها رو با هم یاد بگیریم، مثل زمانبندی، فاصله گذاری، اسکواش استرچ، آرک، ایزی نیز اوت و خیلی موارد دیگه. در آخر دوباره با هم مرور میکنیم که برای ساخت انیمیشن استاپ موشن به یک گوشی برای عکس گرفتن، به نور ثابت، یه سه‌پایه و نگهدارنده گوشی و به یه میز و یه آبجکت احتیاج داریم. و یادتون باشه که از نور طبیعی نباید استفاده کنید. تمام پنجره هایی که نور طبیعی دارن رو بپوشونید. چراغ سقفیتون رو هم خاموش کنید و از اون نور مصنوعی که دارید برای نوردهی صحنه‌تون استفاده کنید. و یادتون هم باشه همه چیز در استاپ موشن باید ثابت باشه و نباید تکون بخوره. دوربین روی سه‌پایه باید ثابت باشه، میزتون باید ثابت باشه و هیچ کدوم از اینها، حتی نورتون، موقع انیمیت نباید تکون بخوره. اگر احتمال میدید که شاید حرکت بکنه یا سطح لیزی دارید، میتونید با چسب یا یکم خمیر اونها رو سفت و محکم بکنید که حرکت نکنن موقع انیمیت. حالا که میتونید انیمیت کردن رو از همین الان شروع کنید، اگر دوست دارید که من انیمیتتون رو ببینم و توصیه‌های لازم در مورد انیمیتتون رو بهتون بگم، میتونید اون رو توی صفحه اینستاگرامتون به صورت استوری یا پست شیر کنید و من رو تگ یا منشن کنید با همین اسم مینا اصلانی با 3 تا A. و بعد از اینکه من دیدم میتونم توصیه‌های لازم رو در مورد انیمیتتون بهتون بکنم. از انیمیت کردن لذت ببرید. فعلا خدا نگهدار.